ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. من اصلا نمیخواستم بیام زنده داشت، اما پسرت خودش منو به زور آورد اینجا. خودش خواهان عدالت هستش. من که هرچی واقعیت رو میدونستم گفتم، بقیه‌شو خودتون بگین. دست بذارین رو سرم قسم بخورین و بگین عمه دروغ میگه، تهمت میزنه. ما ظالم نیستیم، برعکسش ما مظلومیم. مامان حرف بزنین لطفا، این سکوتتون داره اذیتم میکنه. نه خیر. وای خدای من، مامان چطور تونستی با من همچین کاری کنی؟ همش به هانی تهمت زدی. هارون اون همش گریه میکرد، تقصیرشو میپرسید، بیگناهیشو میگفت، اصلا اشتباهشو میپرسید. هارون منظور من این نبود. نمیدونم این چی گفته و آوردتت. و من چرا خودم بیام؟ تو یه کاری کن، برو از رسول و اون خدمتکار دیگه که هست از اون بپرس، اونا بهت میگه. رسوله و خدمتکار جدیدم میدونن؟ هارون به من گوش بده، این همش نقشه اینه، میخواد تو رو از من متنفر کنه پسرم. شما دارین دروغ میگین. شما از خودتون حرف بزنین. من کورکورانه بهتون اعتماد داشتم، ولی شما منو فریب دادین. از این به بعد حتی دیگه به سایم هم اعتماد نمی کنم. نه هارون اینجوری نگو، گریه نکن عزیزم، میدونی که مردا گریه نمی کنه. اگه مادرت فریبت بده گریه که چیزی نیست. مامان چرا این کارو با هم کردی؟ هارون وای چی شده عمه؟ شما خوبی؟ داره حالم بد میشه. رسوله آب بیار اینجا. نه داروام خونه هست، مشکل فشار خون دارم، منو فقط برسون خونه. بریم، من شما رو میبرم دکتر. نه پسرم، من فقط میخوام برم خونه. بریم، من خودم شما رو میرسونم. باشه هارون بریم هارون هارون مقصود به من تهمت میزنه؟ میگه من بی‌مسئولیتم. یادش رفته تو و مامانت هیچ وقت این حقو بهم ندادین. که بهت بگم خواستم چیه؟ بعد از ازدواجمون تو یه پات اینجا بود، یه پات خونه مامانت. وقتی که بچه دار شدیم تو نتونستی بزرگشون کنی، بازم دویدی خونه مامانت. اجاز ساکت، یک کلمه دیگه نگو. هر بار که مدرسه بچه ها رو عوض کردی به درسشون صدمه زدی، اونا رو اذیت کردی. من بهت گفتم واسه یه مشکل راه حل پیدا میکنم، ولی تو همش فکر مامانت بودی، به فکر اینکه داداشت بچه نداره و مامانت به عشق این بچه ها زندگی میکنه. با وجود اینکه همسر داشتم، یه خونواده داشتم، اما همه زندگیم تنها بودم. منم حسرت‌ها و آرزوها داشتم. یه نفر نبود یه لیوان چای دستم بده. ولی تو و مامانت همیشه اذیتم کردین. حالا مقصود به من میگه مسئولیت بچه هامو بگیرم؟ اجاز من ساکت شو. پیش خودت فکر کردی میتونی راحت اینجا زندگی کنی؟ اگه میخوای اینجا بمونی مشکلی نیست، اینجا بمون. ولی نه من نه بچه هم اینجا نمیمونیم، فهمیدی؟ مامان بابا راست میگه.
وقتی ما نذاشتیم دختر دایی با داداش ازدواج کنه، اونم زورش رو بهمون نشون داد. مامان بزرگم میدونه که ما میریم، ولی اون یه بارم از اتاقش بیرون نیومد. اگه نبش و عروسمون میکردیم این کارو با همون نمیکرد. خوب شد هارونو اونجا دیدم، وگرنه همونجا بیهوش می شدم. مگه کجا رفته بودین؟ شما داروهاتون رو که خوردین نه؟ آره دارو خوردم. خب اینا رو بی خیال. من به هارون همه نقشه های زنداد و شهناز رو گفتم عزیزم. این بیچاره هیچی رو نمیدونست. حالا دیگه این حرفا هیچ فایده‌ای نداره مامان. من بهش گفتم تو خیلی تلاش کردی با این ارتباط برقرار کنی، تلاش کردی که بیگناهی تو اثبات کنی. من چقدر تماس گرفتم اما اون بهش چیزی نگفته و گوشی تو هم خاموش بود هارون. آره، تصادف کرده بودم و گوشیم خاموش شده بود. چی؟ تصادف کرده بودی؟ منم با خبر نشدم. وای خدای، این زنداد و شهناز داره انتقام چیو میگیره آخه؟ اون حتی لازم ندونست به هم خبر بده که برادرزادم تصادف کرده. هارون، تو تنها امانت برادر منی، یادگارشی. مامانت چرا داره اینجوری میکنه؟ کی تصادف کردی؟ چجوری شد؟ اما مامانم گفته بود وقتی که شما با خبر شدین پرسیدین کدوم هارون و همچنین خب هانی هم. چی؟ من؟ مگه من میتونم تنها برادرزادم رو انکار کنم که بگم کدوم هارون؟ من اینو نگفتم پسرم. چجوری میتونم بگم؟ آخه اونم تو رو. من تو رو بیشتر از خودم دوست دارم. کسی بهمون خبر داده بود هانی؟ اصلا گفته بود؟ حالا بگو چجوری تصادف کردی؟ اون روز وقتی اومدم دیدن هانی با کامیون تصادف کردم. وای خدای من، الکی از برادرزادم خانم. عصبانی. بیرون چند نفر اومدن. صاحبای زمین با کارگرا دعوا واقعا؟ کردن. باشه من برمیگردم. نمیخوام چیزی بشنوم. تو هم میتونی از اینجا بری. من بهت گفتم هانی، همه اینا نقشه مامان بوده. منم کورکورانه اعتماد کردم. هانی لطفاً یه چیزی بگو. منو نفرین کن، فوشم بده، اما فقط یه چیزی بگو. من هیچی واسه گفتن ندارم. حتی نمیتونم نفرینت کنم. اینجوری نگو هانی. من میخوام دوباره برگردیم پیشه هم. برگردیم؟ آره، عمه بهم گفت تو با عصبانیتی که داشتی به مقصود بله رو گفتی، ولی تو خوشحال نیستی. چطور میتونی خوشحال باشی؟ اگه تو بخوای صبر کن. خوشحالی یا غم من دیگه به تو هیچ ربطی نداره. تو اصلا کی هستی هارون؟ داری از رابطه رم میکنی؟ تو چی فکر کردی؟ که تا امروز منتظر اومدنت بودم؟ چشم به راهت بودم؟ ها؟ اصلا اینطوری نیست. من از تو متنفرم هارون. حتی اگه آخرین نفر توی دنیا بودی بازم بر نمیگشتم که ببینمت. عصبانیت تو بجاست. تو هرچی میخوای بگی بگو. عصبانیت نیست. این عصبانیت نیست، تنفره. من ازت متنفرم هارون. ترجیح میدم بمیرم تا تو رو ببینم یا باهات حرف بزنم هارون. به این میگن تنفر، نه عصبانیت.
یه لیست طولانی از کسایی که به هم ظلم کردن هست. اسم تو هم دقیقا همون اولش نوشته شده. هر کسی رو میتونم ببخشم، اما تو رو هیچ وقت نمیتونم ببخشم، چون که تو فریبم دادی. تو به اسم عشق فریبم دادی. تو منو شکستی. تو میتونی منو تنبیه کنی هانی؟ آخه چطوری میتونم تنبیهت بکنم؟ چندین بار صدات کردم ولی اصلا دوستم نداشتی. حداقل یه ذره به هم رحم میکردی. یه بار به حرفم گوش میکردی. قبول نمیکردی، هیچی نمیگفتی. حداقل یه بارم که شده سعی میکردی حرفمو بشنوی، ولی نه هارون. من دیوونه بودم، همش اسم تو صدا میکردم، ولی اشتباه از منه. نه، من به یه نفر اعتماد کردم، ولی اون چهره واقعیشو به هم نشون داد. برو زود مقصودو صدا بزن. اون بیرون وایساده. بدو همونطور که بهت گفتم درست همون کارو بکن، اشتباهی نباشی، وگرنه همه این نقشه هم به هم میریزه. چشم من الان میرم. نفرین برو. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم، برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی، خودم پرونده طلاق باز. آقا مقصود، هانی خانم شما رو صدا میزنه. منو؟ آره، راستش خیلی وقت صداتون میزنه. من فراموش کردم. الان که دیدم میرین یادم اومد. باشه، شاینا خانم کجاست؟ والا ایشون که از صبح با کارگرا و آقای مدیر جلسه دارن. خیلی خوب، باشه، تو برو، من میام. چشم. بهت که گفتم منم فریب خوردم. فریب؟ چه فریبی هارون؟ چطوری میتونی به حرف هر کسی اعتماد کنی و عشقمو دروغ فرض کنی و بذاری بری ها؟ همونطوری که الان از یقم گرفتی و گفتی چرا اون روز نیومدی؟ چی؟ تو فکر کردی من تلاش نکردم؟ چندین بار اومدم هارون، ولی تو اصلا حاضر نبودی یک کلمه هم ازم بشنوی. من چقدر تلاش کردم حرف دلمو بهت بگم. تو یادته به من چی گفته بودی؟ با هم چی کار کرده بودی؟ ها؟ مامان شاینا گفت که هارون به خاطر دارایی میخواد باهات ازدواج کنه. زندای شهنازم همینو گفت. نخیر مقصود، شما لطفاً داخل نرین، لطفاً همینجا بمونید. یعنی چی؟ چرا نباید برم داخل؟ اون دوتا هنوز بچه‌ن، اونا نمیتونن تشخیص بدن که اصلاً چی خوبه چی بده. ها؟ کدوم دوتا؟ ای بابا، هانی و هارون. هارون؟ ببینین، شما دخالت نکنین. من به اون میفهمونم. به هانی میگم که اون همسر یه شخص چی رو میخوای به من بفهمونی؟ ببینین، اون تنها برادرزاده منه، اون وارث بابای منه. شما بهش چیزی نمیگین. شما رو چون پس سر رام برو کنار. لطفاً خواهش میکنم. مخصوص شما نمیتونین برین داخل باشه. تو عقل تو از دست دادی؟ برو کنار. تو میتونی تنبیه هم کنی. اینجا چه خبره؟ ها؟ اینجا توی اتاق چه حرفی داریم با هم بزنیم؟ تو داری منو بازی میدی؟ بیا بریم، بیا. من این اجازه رو بهتون نمیدم. اجازه؟ من اگه بخوام جونشم میتونم بگیرم. این زن من احمق. زن؟ شما لیاقت شوهر بودن اینو دارین؟ آدم عوضی هستین. به عنوان دخترتون اومد تو این خونه، بعد باهاش ازدواج کردین، باید خجالت بکشی. هارون
هارون ساکت باش، لطفا ساکت باش. تو از اینجا برو. نه خیر، من بدون هانی هیچ جا نمیرم. میخوام از دست این آدم پس فطرت نجاتش بدم. کاری میکنم کارشو تلافی کنه. بیا همه ولم کنین. هارون تو رو جون ولم من. کنین. برو بیرون. من نمیدونم این هر چی که بهتون گفت به من هیچ ربطی نداره. من بهتون توضیح میدم. قسم میخورم من هیچ کاری نکردم، قول میدم. من نمیدونم اینجا چی کار ساکت شو. کافیه. دیگه هیچ وقت نمیخوام ببینمت. دیگه نمیخوام. من رابطمون تموم شد. از زندگی من برو بیرون. من تو رو طلاقت میدم. طلاق. کافیه. حداقل ببینید من چی میگم. هانی با تو دارم حرف میزنم. بله. تو چی کار کردی؟ امروز اگه به خاطر برادر زدم چیزیش میشد چی؟ من اینجوری تربیتت نکرده بودم. تو یه زن متأهلی هانی، مادر یه بچه‌ای. پیش خداوند الان تو گناهکاری فهمیدی؟ وای مردا کجا این چیزا رو درک میکنن آخه؟ نمیدونم به مقصود چجوری توضیح بدم. اون الان هر چیزی رو از چشم من میبینه. الان اون چه تقصیری داره؟ حالا چرا حرف نمیزنی؟ من با تو حرف میزنم. آقا مقصود منو طلاق داد مامان شاینا. طلاق؟ چی شده؟ اون میخواد طلاقم بده مامان شاینا. یه بار گفت طلاق؟ چند دفعه تکرار کرد. گفت که من میخوام طلاقت بدم. از خونم برو بیرون. دیگه هیچ وقت جلوی چشمم نیا. مامان شاینا من الان چی کار کنم؟ جای دیگه ای ندارم که برم. آخه کجا برم مامان شاینا؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. پسرم حرف بزن آخه، حواست کجاست؟ چرا حرف نمیزنی؟ مادر طلاقش دادم. ها؟ طلاق دادی؟ شاینا رو؟ هانی رو. هانی رو؟ چرا این کار کردی؟ مگه عقل تو از دست دادی؟ تو نوه من از مادرش جدا کردی؟ نوه‌مو از مادرش جدا کردی؟ دیوونه شدی؟ این چه کاری بود کردی؟ نوه من از مادرش جدا شده. آخه عقلت کجا رفته؟ احمق بیشعور، عقلت کجا رفته؟ دیوونه. آخه چرا این کار کردی خدا؟ این که واقعا مشکل بزرگیه. الان کجا میری آخه؟ شاینا خانم، احمد خیلی بیقراره. آخه ای وای احمد من چه شده عزیزم؟ مامان شاینا حالا ما دوتا کجا بریم؟ ما کیه؟ کسی دیگه ای هم با تو میاد؟ احمد و من دیگه مامان شاینا. نه خیر، احمد چرا با تو بره آخه؟ چون که پسر منه، واسه همین. نه خیر هانی، این تا زمانی پسرت بود که تو زن مقصود بودی، اما الان این پسر منه، مگه نه؟ نه مامان شاینا،
مامان احمد فقط منم. لطفاً برو ببینش. کنار. دیگه اسم احمدو به زبونت نمیگیری. ببین هانی، تا وقتی آغوشم خالی بود من تو رو تو آغوشم گرفتم. از این به بعد این دلگرمی من میشه و تو که میدونی من چقدر سختی کشیدم تا اینو به دست بیارم، مگه نه؟ مامان شاینا ولش کنید. هانی. مامان شاینا. مهتاب ببرش تو اتاق. مهتاب وایسا ببینم. مامان شاینا دارین چی کار میکنین؟ مامان شاینا اون پسر منه. هانی، اون پسر منی، فهمیدی؟ مامان شاینا अब तू ही बता दे कैसे जीना है, सिखा दे बेवफा ही बना दे मुझे कोई बदुआ दे या तू जहर पिला दे पर यूं न सजा दे. مامان شاینا لطفاً این در رو باز کنید. مامان شاینا من نمیتونم بدون احمد بمونم. اونم نمیتونه. مامان شاینا لطفاً در رو باز کنید. مادر جون ببینید مامان شاینا در رو قفل کرده. نمیذاره احمد رو ببینم. من میخوام پسرم رو ببینم. لطفاً باش حرف بزن. اصلا نگران نباش عزیزم. هیچ کس نمیتونه احمد رو از تو بگیره. ولی اون در رو برام قفل کرده. لطفاً باش حرف بزنید. خواهش میکنم. به حرفم گوش کن. تو برو تو اتاقت استراحت کن، خودم حرف میزنم. آقا مقصود منو طلاق داده. هر چیزی که به اون ربط داشته باشه واسه من دیگه حرامه. الان من چطوری برم اون اتاق؟ باشه پس تو برو تو اتاق من استراحت کن. بیا. ولی احمد بیا بریم عزیزم. بیا. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. من چندین بار صدات کردم ولی تو اصلا دوستم نداشتی. حداقل یه ذره بهم رحم می‌کردی. یه بار به حرفم گوش میدادی. مامان شاینا گفت که هارون به خاطر دارایی میخواد باهات ازدواج کنه. زنده شهنازم همینو گفت. من قلبم واسه چند لحظه بهت شک کرد، ولی بعدش بهم گفت که نه هانی، هارون اینطوری نیست. هارون این کارو باهات نمیکنه. هارون فریب به این بزرگی مادر واقعی خودم این بدیو در حق من کرد؟ من احمقم. با مردای احمق و ساده‌ای مثل من همین کارم میشه. نه پسرم، ببین من به دارایی فکر میکردم، اما به عنوان یه مادر به خوشحالی تو هم فکر کردم. شما به خوشحالیم فکر نکردین؟ اگه خوشحالیم براتون مهم می بود الان حال و روز من این بود؟ و هانی شما حال و روز اونو دیدین؟ تنفر شما، نقشه شما زندگی دوتا آدم رو نابود کرد مادر. یکی اون، یکی هم پسر خودتون مادر. آره ولی من عمدن این کارو نکردم. اون شاینا. مامان به بقیه تهمت نزنیم. شما واسه هانی چاه کندین ولی منم تو همون چاه افتادم مامان. خدا نکنه بلایی سرت بیاد. منو نابود کردین. لطفا منو ببخش پسرم. ببین الان هانی که خوشحاله، زندگیش درست شده، تو هم داری زندگی تو درست میکنی. مادر فکر کردی میتونم زندگیمو درست کنم؟ من دیگه نابود شدم. هارون
شاهین خانم، من همه خونه رو گشتم. اون هیچ جایی نیست. از نگهبان بپرس. پرسیدم ولی میگه از خونه بیرون نرفته. خاله ممتاز، نه، وقتی مقصود اونجا باشه نمیتونه بره. راستش آقا مقصود از دیشب نیستن. همون از که رفتن تا الان برنگشتن. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. برو ببین اونجا چه خبره و کارتو درست انجام بده. همه شب احمد گریه کرد، تو نتونستی ساکتش کنی. من خیلی تلاش کردم اما آقا کوچیک ساکت نمی شدن. خدا رو شکر الان ساکتن. من با این چی کار کنم؟ همه شب و گریه میکنه. شاهین خانوم، بچه کوچیک به بوی خوش مامانش عادت داره. من قبلا هم گفتم که بچه کوچیک به مامانش نیاز داره. اگه یه بار دیگه این حرف رو تکرار کنی اون روی من بالا میاد، فهمیدی؟ بله. اگه دیگه گریه کرد ببر پیش مامان بزرگش، پیش اونم ساکته، فقط تو بغل من بیقراری میکنی. حالا برو خبر بیار، نبینم اشتباه کنی. چشم خانم. نمیدونم اون روز چم شده بود. من واسه به هم زدن نامزدی از خونه نرفتم. اما شما زندگی منو نابود کردین و بیشتر از من زندگی اون دختر مظلوم. یه ذره فکر کنی، دور و بر شما مگه دختری هستش که همچین کاری در حقش شده باشه؟ من شرمنده‌ام هارون. شرمندگی الان چه سودی داره؟ شما که اسباب بازی شکستم و نگه داشتین، حالا قلب منم نگه داره. خانم، آقا مقصود هانی رو طلاق دادم. تو چی داری میگی؟ کی اینو بهت گفت؟ آقا خواهرزادم خونه شاهین خانم راننده است. اون اینو میگفت که هانی خانم از خونه بیرون انداختن. تو کجا میری؟ اینم دیگه پرسیدن داره ماما؟ نه اما امروز به خاطر ازدواجت. کدوم ازدواج؟ ازدواج کی؟ من حتی واسه ابراز تأسفم کلمه ندارم بگم. غیر قابل باور. هارون گوش کن چی میگم. من نمیدونم که بین مقصود هانی چه اتفاقی افتاده. باور کن. تو چرا حرفمو باور نمی کنی؟ من چرا بخوام بهت دروغ بگم؟ من همش باور کردم که الان حال و روزم اینه. دیگه باور نمیکنم. چطور ممکنه شما بیخبر باشین ها؟ پسر، کدوم مرد میتونه تحمل کنه که تو اتاق زنش نامزد قبلیش حضور داشته باشه آخه؟ این که من چطوری رفتم اون رو شما باید میگفتین، وگرنه من قسم خورده بودم خونتون پامو نذارم. تو چی فکر کردی؟ من نخواستم مانعش بشم، ولی مقصود حاضر نبود هیچ حرفی رو بشنوه. بعدشم آره، واسه همینم اونو طلاقش داد، از خونه بیرونش کرد، مگه نه؟ آره. شما هم گذاشتین برم؟ نه، اینو قبول ندارم. به هر قیمتی شده باید هانی رو ببینم. از هر کی به هانی ظلم کرده حساب پس میگیرم. از مامانتم؟ نتونستم حساب پس بگیرم، ولی باهاش مثل قبلم نمیشم. تو تصمیم داری چی کار کنی؟ میخوای دوباره هانی رو واسه خودت کنی؟ نیاز نمیبینم اینو به شما بگم. فعلا میخوام پیداش کنم. راستی آقا مقصود کجاست؟ از دیروز عصر از خونه بیرون زده. زندگی میکنم مادر جان. من نمیتونم بدون پسرم زندگی کنم. من خودم یه عمر از بقیه گدایی محبت کردم. نمیخوام در حق پسرم هم همین ظلم بشه.
هر کاری که بگین انجام میدم. زنده باشی دخترم عزیزم. तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.